Ya kan mau baru dulu. Oh, selagi yang masih kalau selagi ini hampir ne روشنه یا ایرو همین زرده میگه با مفرم بیاری جاموس جامو کابل بکشه کابل بکشه که ترمینال زنم فعلا رو دیدم زمان ما مثلا در خودی دیدم در خودی دیدم 20 سانتی میگه از اینو چند تا دیگه نداری کیف ما تا دیگه 35 داری 35 داری اسم بیارم انا عاشق این یعنی 32 تا قوت شروع میشه اونم اسمم
نه رو پشون که نمیتونیم بریم نباید بریم نه گلال لگت نکن ریش گلال لگت نکن گلال میمیرم بعد میگه خوبی نه تکونه ایسترسن